شاید شنیدن اسم چلسی برای همه تیم‌ها یه جوک باشه، ولی اونا یه زمانی تیمی بودن که همه از ماها قبل برنامه‌ریزی می‌کردن که چجوری جلوشون دفاع کنن تا فقط بتونن یه مساوی بگیرن. چلسی مورینیو بین سالهای 2004 تا 2007 همه جام‌های داخلی رو تونست درو بکنه و یکی از ترسناکترین ورژن‌های این تیمو ساخته بود. در ادامه مربیای مثل آنجلوتی، بنیتز، کنته و ساری هدایت چلسی رو به عهده گرفتن و همشون هم با این تیم تونستن جام بیارن. اما خلأ فتح لیگ قهرمانان اروپا همچنان حس میشه. توی سال 2021 با اومدن توخل به چلسی اونا همه جام‌های اروپایی ممکنه تونستن فتح بکنن، اما داستان ما از اینجا شروع میشه. تیمی که اروپا رو فتح کرده بود به یک باره با تغییر و تحولات عجیب و غریبی مواجه شد. سال بعدش اونا 2 رقمی شدن و رتبه 12ام رو توی پریمیر لیگ به دست آوردن تا حتی نتونن سهمیه یکی از تورنمنت‌های اروپایی رو به دست بیارن. تیم پوچتینو امسال رو هم خوب شروع نکرد و چلسی تا همین چند هفته گذشته توی پریمیر لیگ رتبه 2 رقمی رو داشت. از اینا هم که بگذاریم وجود شل مغزایی مثل جکسون و مادوئکه که توپا رو به اسکوبارد استنفورد بریج می‌کوبیدن حسابی هوادارا رو عصبانی کرده بودن. بعد از جدایی آقای خاص از روم، مدیرای چلسی دست به کار شدن تا بتونن خاطرات خوب گذشته رو تکرار کنن، اما با مخالفت این چهره مواجه شدن. کارلتو که خلأ چمپیونز لیگ رو با چلسی توی کارنامه خودش میدید، با ابرو بالا انداختن موافقت خودش رو به مدیرای چلسی اعلام کرد و با خیانت به رئال به باشگاه سابق خودش برگشت. سلام آقا، خیلی خوش اومدید به این ویدیو. همونطور که از صحبت‌های اولیه متوجه شدید، داخل این ویدیو قراره که با هم دیگه نجات چلسی رو داشته باشیم. از اونجایی که چلسی 2 سالی میشه که تقریبا رتبهش توی پریمیر لیگ 2 رقمیه و نتونسته سهمیه لیگ اروپا رو هم حتی بگیره، تصمیم گرفتم که اولین کریر نجات چنلمون رو با چلسی شروع بکنم. داخل این ویدیو ما یه سری هدف‌های اصلی داریم که میشه گفت که قهرمانی هستن. حالا قهرمانی توی اف ای کاپ، توی لیگ برتر جزیره، توی لیگ قهرمانان اروپا، اینا میشه گفت که هدف‌های اصلی هستن. هدف‌های فردی رو شما باید داخل کامنت‌ها تعیین بکنید. مثلا آقا داخل کامنت بنویسید که یه بازیکن 18 ساله جوان بیار، مثلا 20 تا بازی بهش بده طول پس، 10 تا بهش بازی بده. این میشه هدف‌های فردی. یا مثلا یکی دیگه مثال که میخوام بهتون بزنم، مثلا فلان بازیکن رو بخر بیار توی تیمت و 10 تا گل برات بزنه. اینا میشه هدف‌های فردی. حالا شما باید داخل کامنت‌ها این هدف‌های فردی رو تعیین بکنید که من توی قسمت‌های بعدی که ادامه دارم از قطعاً اون هدف‌ها رو رعایت بکنم و براتون اجراش بکنم. مورد بعدی که می‌خواستم در موردش صحبت بکنم، ما حتی نقل و انتقالات رو هم از شما کمک می‌گیرم. چجوری؟ مثلا آقا من میام توی این پارتی که 2 تا بازیکن میگیرم، با بازیکنایی که هستن تمدید میکنم و یه سری بازیکنایی که توی تیم اضافی هستن رو به فروش میذارم. پارت بعدی که قرار ساخته بشه، شما قبل از اینکه پارت بعدی ساخته بشه و این ویدیو آپلود شده و شما دیدیدش، شما میتونید داخل کامنت ها تعیین بکنید که من برای پارت بعدی چه بازیکنایی رو بگیرم و بیارمشون توی تیم. پس شما هم توی ساختن تیم تاثیرگذار هستید، هم که میتونید یه سری هدف‌ها رو مشخص بکنید. حالا این نجات هم بچه‌ها بخوام به عنوان نکته آخر بهتون بگم، ترجیح من اینه که 2 ساله باشه، ولی اگر که استقبال زیاد شد و ما نتونستیم توی 2 سال تیم رو جمع بکنیم و قهرمان لیگ قهرمانان اروپا بشه، قطعا سال سوم رو هم داریم. دیگه بیشتر این صحبت نمی‌کنم، بریم سراغ ساختن تیم چلسی. اینجا یه سری اطلاعات در مورد چلسی برامون میارم. مثل که از سال 1905 باشگاه تأسیس شده، 6 بار قهرمان چمپیونز لیگ شده، 8 بار قهرمان لیگ داخلی شده، به 86 تا بازی بین سالهای 2004 و 2008 نباخته این تیم و همینطور اولین قهرمانی لیگ قهرمانان رو هم تیم چلسی آورده. حالا بودجه‌ش هم همونطور که می‌بینید 161 میلیون ما بودجه داریم برای خرید بازیکن و قراره ما همین بودجه ادامه بدیم، یعنی چیزی قرار نیست اضافه بشه. اینجا هم یه سری تنظیمات رو بهمون نشون میده، میگن که شما توی لیگ قهرمانان و لیگ اروپا دوست داره شرکت بکنیم که ما دیزیبلش میکنه فاینانشیال تیک اوور، یه مقدار حالا مبلغی به تیمتون اضافه میکنه بابت بودجه باشگاه خرید بازیکن که ما اینا انتخاب نمیکنه. واحد پولم که دلار، 3 دقیقه و حالت بازی هم میذارم روی آلتیمیت که سخت‌ترین حالت ممکن میتونه باشه. خب آقا یه تورنمنت پیش‌فصلی هم بود که من حالا انتخابش کردم و دارید میبینید که با این تیما همگروه شده، ما قراره که بازی بکنیم.
بعد از اینکه تورنمنت پیش فصل حالا قهرمان شده یه مقدار پولم بهمون میده. وارد قسمت اسکواد میشه. اصلا عجیب و غریب این تیم درب داغونه. ترکیب تیم کپا رو ما داریم تو دروازه. به نظر من کپا میتونه برای فصل اول گزینه اوکی باشه اگر که اذیتمون که حالا توی قسمت‌های بعدی میریم سراغ یکی دروازه‌بانی هم جذب می‌کنیم. تییاگو سیلوا داریم که به نظر من باید حتما توی این پارک یکی جانشین براش ببینیم چون که سنش خیلی بالا. ریس جیمز، بادیاشله، کوکورلا گزینه مناسبی هستن مخصوصا ریس جیمز. ولی اگر که بادیاشله و کوکورلا اذیتمون کردن یکی جانشین براشون پیدا می‌کنیم. انزو فرناندز، کایستلو، مانوئل استرلینگ. به نظر من این خط هافبکمون بازیکنی فعلا نیاز نداشته باشه ولی شاید برای پارتای دیگه گرفتم ولی این پارت قطعا یکی دفاع وسط میگیره. مهاجم نوکم هم چیز در بداغونی اوورال 75 داره و قطعا ما تو این پارت یکی مهاجم نوک و یکی دفاع وسط جذب میکنه. بازیکن دیگه هم اگر که تو سایر پست‌ها مد نظرتونه حتما داخل کامنت ها بنویسید که توی پارتای بعدی برم سراغشون. من برم یه سری از بازیکن‌ها رو میذارم توی لیست فروش، یه سری از بازیکن‌ها باهاشون تمدید میکنم، یه مقدار ویدیو رو جلو میکنم، بعد از اون دوباره برمیگردم. خب آقا من بازیکن‌ها تمدید کردم. یه سری از بازیکن‌ها قراردادشون طولانی مدت بود مثل کوکورلا، انزو فرناندز که فکر کنم 8-9 سال هنوز با تیممون قرارداد داشت. من توی این قسمت ببینیم که بازیکنایی که توی لیست فروش توسط سایر تیم قرارداد شدن چه بازیکنایی هستن که به دردمون بخورن. لاوتارو مارتینز رو داریم. به نظر من میتونه گزینه مناسبی باشه برای دو فصل. توی قسمت ترانسفر من اضافهش میکنم تا بعدم برم سراغش. دیگه بازیکن خاصی اینجا وجود نداره. توی قسمت پلیر سرچ تا یکی دفاع وسط برای تیممون بخریم. نظر من روی ژول کنده یا ماتیاس دلیخت چون که سنشون پایینه میتونن توی طولانی مدت عملکرد خوبی داشته باشم. حالا هر کدومش که استاتسای بهتری داشتن میگیرمشون برای تیم. زیاد نمیخوام که پول کم هزینه کنم برای دفاع وسط چون که دفاع وسط پست خیلی مهمیه. اول بریم سراغ دلیخت ماتیاس دلیخت 22 ساله بایرن مونیخ اضافهش میکنم به لیست. حالا بریم سراغ ژول کنده دفاع وسط 23 ساله اینم رو اضافهش میکنیم به لیست. خب میایم توی قسمت ترانسفرزها و اول از همه میرم سراغ لاوتارو مارتینز. اینتر گذاشتهش برای فروش 112 میلیون و 600 پایین ترین قیمتی که ما میتونیم بازیکن بگیریم 96 میلیون ارزشش توی ترانسفر مارکت و 140 میلیون هم گرونترین حالتیه که میره تو پاچه. بریم سراغ لاوتارو مارتینز. همین که آقا این زاگی با چه قیمتی راضی میشه که این بازیکن رو بده. 116 میلیون نوشته بود. حالا من با 105 میلیون شروع میکنم. هم که نظرش چیه؟ یه 123 میلیون آقا آنجلوتی حسابش میریزه به هم. ما میگیم که 110 میلیون 116 میلیون 112 و 500 و قبول کرد. لاوتارو مارتینز به عنوان اولین بازیکن تونستیم که بگیریمش. حالا بریم قراردادش رو نهایی بکنیم. آقا لاوتارو مارتینز شما بازیکن خیلی مهمی هستی برای تیممون. 110 میلیون دستمزد هفتگیشه 4 ساله. ما میگم آقا شما 5 ساله ببند. 5 ساله بند فسخ هم نمیخواد خودش و قبول میکنیم دیگه. اینا چیزی زیاد مهمی نیستن. قبول میکنه 92 میلیون دستمزد هفتگی با یه سری آپشن‌ها. به به. آقا لاوتارو مارتینز وارد باشگاه چلسی میشه. تو هوادارش هم امضا میکنه و میاد تو بغل کارلو آنچلوتی. دست میده 7-8 عکس میگیره تمرین میکنه. روز اول آقا آنچلوتی از لاوتارو مارتینز کار کشید. عجیبه واقعا. طرف اومد تو باشگاه رفت تمرین که بعد لباسش رو عوض که دوباره اومد اینجا با خبرنگار رو مصاحبه کنه ازش عکس بگیرن. واقعا عجیبه. لاوتارو مارتینز از اینتر اومد به چلسی با مبلغ 112 میلیون و 500 تا و ما هم ای گرفتیم. خرید نسبتا خوبی بود درمون. اول از همه
یکی مهاجم نو دست کردم. حالا برم سراغ دفاع وسط. ماتیاس دلیخ 72,500، جولز کونده 59. آمار دفاعیشون رو بخوایم چک بکنیم خیلی به هم نزدیکه، ولی به نظر من اگر که دلیخت رو بگیرم میتونه بهتر باشه، چون که سنش کمتره و میتونه پیشرفت بیشتری داشته باشه. جول کنده با اینکه 23 سالشه ولی یکی اوورال از دلیخت کمتر داره، ولی از اون طرف جول کنده دفاع راست هم میتونه بازی بکنه. بازم به نظر من دلیخت خرید منطقی داری میتونه باشه. 92,300 مبلغی که ما پایین ترین حد رو میتونیم بگیریمش. 72,500 ارزش این بازیکن توی ترنسفر مارکت و 115 میلیون و 400 مبلغی که میره تو پاچمون. باستونی فکر کنم گزینه خیلی خوبی باشه، البته اگر که اینتر بذاره که دیگه بازیکنشان میگیره 59 میلیون. ارزشش توی ترنسفر مارکت 66,800 قیمتیه که میتونه بگیرمش. آقا باستونی هم من توی چلسی دومی خریدمونم از اینتر بود. باستونی هم میاد. آنجلوتی هم موقع حرف زدن با تلفن میاد خوشو بهش باش میکنه، میره تمرین میکنه، بعدش دوباره میاد با خبرنگار و اینا عکس میگیره. خیلی عجیبه واقعا. خب آقا ترکیب ما اینجوری شد که بادیاشیل رفت روی نیمکت و بروجا که مهاجم نوکم بود کلا رفت بیرون. مارتینز، انکوکو، استرلینگ، انزو فرناندز، کایسدو، مادویکه، جیمز، سیلوا، باستانی، کوکورلا و کپا بازیکن ترکیب اصلیمون هستن. بازیکن نیمکتمون هم که میبینید اکثرا جوون هستن، اوورالشون رو نگاه نکنید اکثرا بازیکن جوونی هستن و به نظر من برای حداقل نیم فصل اول این ترکیب میتونه ترکیب خوبی باشه. برای نیم فصل دوم که پارت بعدی میشه حتما داخل کامنت ها بنویسید که چه بازیکنایی برای تیم بگیرن و تیم توی چه پستایی ضعیفه. نظر من تیم یه سر شکل خیلی خوبی تونست بگیره. حالا میایم اینجا که بازی‌ها رو اسکیپشون بکنیم. این تورنمنت پیش فصلیه که ما تو شرکت کردیم ببینیم که توی این سه تا بازی میتونیم چه عمل کردی و داشته باشه ما هم دیگه. خب اولین بازی تونست برنده باشه، جلوی لیورکوزن مساوی کردیم و بازی آخرم مساوی کردیم. حالا میایم سراغ بازی فصل که اولین بازیمون هم خارج از خونه بود و مقابل لیورپول بعد انجام بده. ببینیم که بازیکن ها میتونن کارو در بیارن یا نه. جلو لیورپول یکیش تونستیم برنده باشه. بازی بعدمون هم 2-1 برده و اما بازی سوممون که توی این ماه باید انجام بدیم جلو یونایتد. اگر که اتفاق عجیب غریبی رخ نده فکر کنم که میتونیم برنده باشیم که باختیم. بازی دوممون باختیم، 2 برد و 1 باخت. برمیگرده ببینیم که بازیکن‌ها توی چه شرایطی هستن. کایسدو 3 تا اوورال افت کرد. شاید گزینه اصلیمون باشه که بخوایم یک جانشینی براش بگیریم. 3 تا اوورال همین اول فصل کایسدو افت داشت و مودریک اونم نتونست کار خاصی انجام بده، اونم 2 تا اوورال افت داشت و این بازیکن جوونمون هم 2 تا اوورال افت کرد و فکر کنم دیگه مشخص شدن بازیکنایی که بعد از دور خارج بشن و به جاشون جانشین بیاریم. ولی باز هم شما داخل کامنت ها بنویسید که چه بازیکنایی و برای چه پستایی برای نیم فصل بگیریم. ما قطعا توی این پارت تا نیم فصل اول میریم جلو. 6 تا درخواست اومده برای بازیکنم که من برم بررسیشون بکنم و خلاصه‌شو میام مجددا بهتون میگم. خب آقا من پیشنهادها رو بررسی کردم. مادویکو و بادیاشیل رو برای یک فصل خرجی فرستادم به تیم‌های دیگه. حالا سنشون رکورد پایین بود، به نظر من چیز اوکی بود و مودریک رو گذاشتم جای مادویکه تا نیم فصلی که بازیکن خوب بتونه بگیره. حالا ما توی این ماه 3 تا بازی توی لیگ داریم و یکی بازی توی کاپ قراره برگزار بکنیم. حساس ترین بازیمون جلوی منچستر سیتیه که من همشونو اسکیپ میکنم که ببینیم که چه اتفاقی میفته. بازی اولو یکیش تونسته برنده باشیم، جلوی سیتی مساوی کردیم که نتیجه خوبیه، کاپ تونستیم ببریم و بازی بعدیمون هم توی لیگ 4-0 برنده شده بدون باخت. این ما رو پشت سر میذاره. ماه بعدی اوضاعمون یه خورده سخت‌ترین بازیمون میشه گفت که جلو لیورپول توی
افریقا ببینیم که میتونه از پسش بر بیام مثل بازی اول فصل یا نه. جلوی اورتون 2-1 باختیم، بازی بعدی هم باختیم و 5-1 لیورپول سوراخمون کرد. من بازی رو تا نیم فصل اول اسکیپشون کردم و قراره بعدا بریم شرایط تیم ها ببینیم توی سایر جام ها افریقا ما راند سوم هستیم و اوضاعمون تقریبا خوبه با تیم نسبتا ضعیفی هم بازی داریم. توی لیگ جزیره شرایطمون آنچنان ایدئال نیست ولی هنوز امید داریم که سهمیه بگیریم. 34 امتیاز داریم، 21 بازی 10-4 مساوی 7 باخت. یعنی در این حال بهتون بگم که ما جلوی همه تیمای بالای جدول، یعنی همه تیمای بالا سریمون تونستن ما رو شکست بدن و به جز لیورپول که بازی اول بود تونسته برنده بشه و همه تیم‌ها دیگه ما رو بردن و تاتنهام رو می‌بینیم که 39 امتیازیه، لستر سیتی 38، آرسنال 35 و ما 34 امتیازی هستیم. یعنی ما به راحتی اگر که بتونیم خوب عمل بکنیم و خریدای خوبی تو نیم فصل داشته باشیم قطعا میتونیم تا چهارم جدول بیایم بالا و همونطور که میتونیم تا چهارم جدول بیایم بالا همونطور هم میتونیم تا رتبه 9 بیایم پایین. اختلاف آنچنان زیاد نیست، اختلاف امتیاز آنچنان زیاد نیست. 21 بازی انجام داده، 10-4 مساوی 7 باخت. آرسنال 20 امتیاز، یکی بازی کمتر داره که باید با سیتی انجام بده و قطعا احتمالش خیلی زیاده که نتونه این بازی رو برنده بشه. 9 برد داشتن، 8 مساوی و 3 باخت و به نظر من که شرایط کاملا نرماله و با این بازیکنایی که ما داشتیم به نظر من چیزی اوکیه. ولی من حداقل انتظارم این بود که ششم پنجم دیگه حتما باشه تا این فصل. ولی به نظر من اگر که یکی دوتا خرید خوب داشته باشه حتما میتونه سهمیه چمپیونز لیگ رو برای سال دیگه بگیریم. بریم سراغ کاراباو کاپ که فکر کنم کاراباو کاپ حذف شده. بله کاراباو کاپ نیستیم، جلوی لیورپول هم اگر که اشتباه نکنم حذف شده. بله جلوی لیورپول 5-1 گراند چهارم کاراباو کاپ با حذف شده و لیورپول هم که اومده به نیمه نهایی هم قراره که جلوی تاتنهام بازی بکنه. آرسنال یونایتد هم دیگه تیمای نیمه نهایی هستن و این بود از عملکرد تیممون توی نیم فصل اول. بچه‌ها حتما داخل کامنت مشارکت داشته باشه و بنویسید که برای نیم فصل دوم چه بازیکن تیم نیاز داره و چه بازیکنایی بگیرم. بودجه‌مون فعلا اوکیه، نگران بودجه نباشه. یکی بازیکن سوپر استار ما قطعا میتونیم جذب کنیم و دو سه تا بازیکن معمولی هم میتونیم برای تیممون جذب کنیم. اگر که حالا خواستید هدفی چیزی هم داخل کامنت مشخص می‌کنید بگید. مثلا حالا اولی ویدیوم بهتون توضیح دادم، مثلا با فلان بازیکن 20 تا بازی انجام بدم یا بازیکن زیر 18 سال بیارم توی تیم و 10 تا بازی بهش بدم. این هدف‌ها رو اگر که دوست داشته داخل کامنت مشخص بکنه دیگه، حرفی صحبتی چیزی نمیمونه. دمتون گرم تا قسمت دوم. خدا نگهدار. به پریمیر لیگ دو رقمی نتونست سهمیه چمپیونز لیگ و تورنمنت پیش‌فرضی هم پیش فصل. خب آقا من بازیکنان رو تمدید کرد. خب آقا من